من ایرانیم و تو ایران ما از نظر عرفان و معنا چیزی کم نداریم. ذخایر بسیار غنی داریم در این مورد تو این زمینه و چون من ایرانیم باید اینا رو بدونم، چون تو سرزمینم اتفاق افتاده، در این مکان خاص اینا اتفاق افتاده. ایرانی بودن به این نیستش که شما خط بنویسید تو نقاشی تمش. این چیزی که همش داره رایج میشه در همه جا که هر چیزی رو بی پایه و بی اساس فقط به خاطر اینکه یک خطی اونجا اومده، حالا به چه مناسبت و در چه آرایشی و در با چه ریشه‌ای معلوم نیست، که من فکر کنم دارم چیز ایرانی میسازم یا چیز ایرانی میخرم به عنوان خریدار. نه، ایرانی بودن این نیست. ایرانی بودن این که شما با چه چیزهایی در زندگیتون در این اقلیم خاص مشغول بودید، با چه چیزهایی درگیر بودید. اصلا هنرمند ایرانی چجوری رفتار میکرد، چه آدمی بود، چجوری اون اثر رو خلق میکرد، در یک تواضع محض، در یک بی سر و صدایی، در یک آرامش، در یک اصلا دور از تمام این سر و صداها، دور از همه این بلواها، دور از پول محوری، دور از شهرت محوری. اون یکی از خصوصیت کار هنری ایرانی، اون مینیاتورایی که ما داریم میبینیم با اون صبر و با اون حوصله و با اون متانت و با اون نجابت، اون خصیصه کار هنری ایرانه. یکی از خصیصه هاشه. خود فرشی که ما داریم میبینیم، بافتن این فرش. چقدر از طراحهای فرش ما میشناسیم؟ چقدر اسم اینا معروفه؟ در کدوم بینال ها شرکت کردن؟ کدوم جوایز رو گرفتن؟ به جوهره ایرانی نپرداختیم، به المان‌های ایرانی پرداختیم، به کلیشه هایی که یعنی ایرانی پرداختیم. تصمیم میگیریم یه سری خط رو به عنوان هنر ایرانی به دنیا ارائه بدیم بدون اینکه بفهمیم کاربرد این خط باید کجا باشه، به چه صورتی باید باشه، اصلا جاش کجاست، نقاشی کجا هست، خط کجا هست، چگونه اصلا اینا باید با هم تلفیق بشن. به این چیز اصلا فکر نمی کنیم. یک چیزهایی رو خلق میکنیم که یک ملغمه است به اسم نقاشی خط و ایرانی بودن، چون تصمیم گرفتیم که ایرانی رو به این صورت نشون بدیم. خب مسلماً جواب نمیده. یک چیزی که خیلی اگر دنبالش کنیم میتونیم حرفی برای گفتن داشته باشیم، اینکه بدون اینکه ادایی در بیاریم به اصل و ریشه خودمون اگر برسیم و در سادگی که در همون گبه ها و گلیم هامون هست، در همون آبی های خوش رنگ کاشی هامون و اون سادگی ها و اون ظرافت هایی که مال ایرانه، مال فرهنگ ایرانه، مال هنر ایرانه، اگر به اون دست پیدا بکنیم، اونجا میتونیم حرفی داشته باشیم، حرف خودمون رو داشته باشیم، نه حرفی تقلیدی، نه حرفی سر هم بندی شده. میشه بگین که رابطه مدرنیسم با هویت ملی چی از شما؟ این مدرنیسم نه تنها در ایران، در خیلی از کشورهای در حال رشد بازی‌های ویرانگری با هویت ملی اون مناطق و اقلیم‌ها انجام داده که ما مستثنا نیستیم از این داستان. میتونم بگم مدرنیسم
بعد از یه مدتی که از اون شور و هیجانش افتاد، شد یه استخون لای زخم برای خود همونایی که اینها رو این سیل رو راه انداختن در تمام دنیا، که الان جهان به این نتیجه داره میرسه که بعد از این تخریب ها، بعد از این سنت شکنی ها، بعد از این که همه اینا رو مردود دونست و خواست که فاصله بگیره حالا از هر چیزهای سنتی و چیزایی که ریشه داشت، مذهبی، سنتی، و وقتی که این اتفاق در جهان غرب هم افتاد، به سرعت در جاهای دیگه، یا کشورهای غیر پیشرفته هم تأثیرات خودش رو گذاشت و خود این داستان یک معضلی برای کسایی که حتی این جنبش رو راه انداختن پیش آورد. کمان که الان داریم می‌بینیم که دوباره باز جهان داره برمیگرده به اینکه هویت یابی کنه. جهان یعنی مردم جهان خیلی چیزهایی رو از دست رفته می‌بینن که با از دست رفتن اونها اتکای خودشون رو هم از دست دادن، یعنی در واقع گم شدن. و انسان امروز انسانیه که گم شده و دنبال هویت خودش میگرده. و این داستان برای ما، برای کشورهای مثل ما، خیلی شاید فشارش بیشتره، به خاطر اینکه ما هنوز از یک سری مسائل گذر نکردیم و بعد یک سری مدرنیسم تحمیل شده رو داریم زندگی میکنیم. یعنی ما دوبار گمیم. و چیزی که میتونه کمکمون کنه یک بازنگری دیگه ایه به اون چیزایی رو که از دست دادیم و برامون خط قرمز کشیدن و گفتن اینا دیگه مد نیست. فقط با بازنگری، تجدید حیات، گرفتن نکات مثبت اونها، میتونیم یک حیات تازه‌ای به هویت ملی خودمون بدیم. ببینید شما زمانی که به یک گبه نگاه میکنید، به یک گلیم نگاه میکنید، میبینید که چقدر از موتیف‌های هنر مدرن در اینها دیده میشه. ما نقاشایی داریم که ایرانی نیستن، ولی از موتیف‌های نقاشی‌های ما، از فرش‌های ما استفاده کردن در کاراشون، مثل ماتیس و اینا. بنابراین بستگی به نگاه و دانش بصری نقاش داره که بتونه در یک آرایش مدرن از موتیف‌های سنتی استفاده بکنه. هیچ در تعارض نیستن. ببینید به نظر من هنر ایران، میتونم بگم فیلم و موسیقیش بسیار پیشرفته تر از هنرهای تجسمیشه در جهان. یعنی رشد این دو رشته هنری بیش از تجسمی بوده در جهان، مطرح تر از تجسمیه. تو هر خونه‌ای شما بالاخره رادیو هست و ما از بزرگان موسیقی ایرانی بالاخره گوش میکنیم و مصرفش میکنیم. ما این هنرها رو مصرف میکنیم. ما فیلم رو میریم میبینیم. حداقل خانواده‌های ایرانی اگر سینما هم نرن، لااقل میگن از فلان کارگردان این کار در اومده، ما باید بریم ببینیم. اما در حوزه تجسمی این اتفاق نمیفته. یعنی جزء ضروریات مردم ما دیدن یک نمایشگاه نیست. اگر شما تشریف ببرید توی یک گالری، همیشه تعداد محدودی در هر گالری تکرار میشه. از اون گالری باید کار بیاد بیرون، حتی بیاد تو سطح شهر. دانشجوها بیان کاراشون رو در پارک ها نمایش بذارن. خیلی ملموس‌تر مردم برخورد کنن. و اینکه یک سری خود نقاشا هم یه مقدار موثرن در این قضیه، چون مردم میگن که ما میریم کارو، این همه تو ترافیک هستیم، وقت نداریم، میریم خودمون رو میرسونیم، بعد نگاه میکنیم میبینیم هیچی دستگیرمون نمیشه، اصلا کاش که نیومده بودیم. ما الان با که مصاحبه میکنیم با 3 نسل روبرو هستیم.
ویژگی های این سه نسل رو میتونید تحلیل کنید؟ نسل اول و یا نسل ما کسایی بودن که حقیقتا از امکانات محدود سعی کردن بهترین استفاده ها رو بکنن. اما هرچی جلوتر میریم میبینیم امکانات بیشتر میشه، اما اون عشق، اون جستجوگریه کاسته میشه متاسفانه. قضیه یک شب راه 100 سال رفتنه، دنبال میان برگ‌ها گشتنه در این نسل الان. و یک چیزی که همیشه من خودم در مورد خودم اینو میگفتم، قدردانی از نسل‌های قبل دیگه وجود نداره در نسل الان. و نسل الان غافلن از این که اگر روی این بستر ایستادن، این بستر رو کسای دیگه آماده کردن و همیشه باید خودشون رو مدیون پیشکسوت‌های خودشون بدونن، چون در حد اقل امکانات چیزی رو به ثمر رسوندن که شما الان زیر سایش استراحت میکنید یا معروف میشید یا کار به فروش میرسونید. اگر یه عده دانشجو جلوی من باشن و بخوام باهاشون صحبت کنم، از یک سوال شروع میکنم. اینکه چرا این کار رو میخوان شروع کنن؟ چرا نقاشی؟ چرا کار دیگه ای نه؟ این خیلی مهمه که آدم بدونه به کاری که میخواد مشغول بشه چیه؟ چی ازش میخواد؟ چی میبینتش؟ میدونه اینجا کجاست؟ میدونه چقدر باید بها بده؟ یا اومده برای تفنن یا به یک شیوه دیگه؟ بهترین توصیه‌ای که به خاطرتون از بهتون شده و شما روش اصلا گذاشتید چه توصیه؟ این توصیه که دوچار توهم نشیم. دوچار توهم نشیم. بله. این بزرگترین توصیه‌ای که بهم شد. گاهی وقتا برام سخته که در مقابله همچین خلاقیت به این بزرگی بگم ما خلقی کردیم.